سلام، وقت بخیر. با مجموعه خبری این ساعت خوش آمدید. من محمد سلیم جمیل زاده هستم. جنرال دوستم معاون اول ریاست جمهوری افغانستان عصر امروز با 10,000 عسکر تازه نفس کابل را به قصد فاریاب ترک کرد. گفته می شود دوستم به خاطر سرکوب کردن طالبان به این ولایت سفر کرده است. بعد از 20 روز کاغذ استعفای نورالحق علومی وزیر داخلی کشور از سوی رئیس جمهور غنی امضا گردید. گفته می شود علومی از چندین ماه بدین سو تصمیم کنار رفتن از پست وزارت داخله را داشت، مگر همواره از سوی رئیس اجرایی این موضوع رد می شد. گروه طالبان طی یک اعلامیه حکومت را هشدار داده است که اگر تا فصل بهار نیروهای خارجی افغانستان را ترک نکنند با نبرد سنگین این گروه مواجه خواهد شد. این در حالی است که مذاکرات صلح با میانجیگری امریکا، چین و پاکستان از چندین ماه بدین سو جریان دارد. این بود خبرها تا این ساعت. تا دیر بعد خدا نگهدار.